سلام، من یک شیعه هستم. از وقتی که برنامه شما رو میبینم خیلی نظرم عوض شده. من آدم مذهبی نبودم و چیز زیادی از مذهب نمیدونستم، ولی وقتی حرفای شما رو میشنوم و با اون چیزایی که تا الان شنیدم مقایسه میکنم، متوجه شدم که حرفای شما بیشتر با عقل جور در میاد، فقط با اندازه فهم و هوش و درایت خودم. ازتون ممنونم، سپاسگزارم و دلم میخواد که بیشتر در این مورد صحبت بکنید، در مورد دین و مسائلش بیشتر صحبت بکنید. از آقای انصاری هم خیلی تشکر میکنم، همچنین از شبکه دوست داشتنی 2 سال هست. ممنون، حتما پیام منو پخش کنید.